سلام دوستان، امیدوارم که خوب باشید. با یه درس جدید در خدمت شما هستیم. این درس ما میخوایم در مورد چند تا متن خیلی ساده کار کنیم. به چه ترتیب؟ شروع میخوایم کنیم به متن نویسی، یعنی با فعل هایی که بلد هستیم و تا امروز یاد گرفتیم میخوایم ببینیم چطور میشه خودمون رو معرفی کنیم، در مورد علایقمون صحبت کنیم که چیا دوست داریم، چیا دوست نداریم، کجا زندگی میکنیم و همین فعلی که یاد گرفتیم و میخوایم کار کنیم. خب من چند تا شخصیت انتخاب کردم به اسمای مختلف، سعی کردم که اینا رو معرفی کنم. بریم ببینیم که چطور باید از فعلایی که یاد گرفتیم حالا در متن استفاده کنیم. خب متن اول در مورد یک پسری به نام امیر. خب ما میگیم خب چه اطلاعاتی در موردش من دادم؟ امیر a 33 ans. Il est professeur. Il habite en France. Il parle anglais, arabe et français. Il est canadien. Il déteste le sport. Chaque matin, il boit du café. Il prend le bus pour aller au travail. حالا متن ترجمه میکنم. امیر 33 سال داره، پروفسور، استاده، اون توی فرانسه زندگی میکنه. ایل پارل، او صحبت میکنه به زبان انگلیسی، عربی و فرانسوی. ایله کانادین، او کاناداییه. اون دتست، فعل دتسته به معنی متنفر بودنه. این دتست لو اسپور، اون از ورزش متنفره. حالا چرا نمیدونی، ولی خب ورزش دوست نداره. شک متن، اون هر روز صبح il boit du café، کافه میخوره، و il prend le bus pour aller au travail، و اتوبوس میگیره برای رفتن به سر کارش. خب هدف ما توی این تکست چی بود که با هم خوندیم و با هم دیدیم؟ این بودش که ببینید در همین تکستی که 4-5 خط بود ما چند تا فعل داشتیم. اگر بخوایم، من فعلا رو میبینید که توی متن براتون به رنگ قرمز کردم، یعنی فعل اواق رو داریم، فعل اتخو داریم، فعل ابیتر رو داریم، فعل پغله رو داریم، فعل دتسته به معنی متنفر بودن که خب جدیده، قبلا نخونده بودید، و فعل بواق به معنی نوشیدن، و فعل پراندر به معنی گرفتن. خب این ببینید تو همین تکست ساده شما چند تا فعل رو داشتید که البته این فعل رو قبلا خوندید. حالا ما سعی کردیم که بیشتر استفاده کنیم و ببینیم که تو متن چطوریه. حالا بریم در مورد یه تکست دیگه و یک نفر دیگه صحبت کنیم. سارا est jeune. Elle a 19 ans. Elle ne travaille pas. Elle est étudiante. Elle parle persan et français. Elle habite à Toulouse. Elle est française. Elle aime la peinture. Elle danse la salsa. Elle sait jouer du piano. Chaque année, pour les vacances, elle part en Iran. خب تکست رو دیدید، حالا که با هم ترجمهش میکنیم. سارا جوونه، 19 سالشه، کار نمیکنه به خاطر اینکه دانشجوه. بعد نوشتیم ال اتودیانت یعنی دانشجوه. ال پارل یعنی صحبت میکنه، فعل پارل. ال پارل پرسان ا فرانسه، صحبت میکنه به زبان فارسی. پرسان یعنی زبان فارسی، فرانسه یعنی زبان فرانسوی. ال ابیت تولوز یعنی چه؟ فعل ابیته به معنی زندگی کردن، یعنی در حال حاضر ال ابیت، او زندگی میکنه در شهر تولوز. بعد میگیم ال فرانسز، اینجا در مورد ملیتش صحبت میکنیم. ال فرانسز یعنی اون فرانسویه. الم فعل امه. الم لا پنتور یعنی اون نقاشی رو دوست داره، و ال دانس لا سالسا و اون میرقصه سالسا. سالسا یه رقصیه که حالا یه رقص 2 نفریه که حالا میتونید توی گوگل سرچ کنید اگر جالبه براتون. یه مدل رقصیه که حالا این سارا خانم اون مدلی میرقصه. Elle sait
jouer du piano. فعل سه یعنی فعل سوار. ال سه یعنی سوار، یعنی میدونه، بلده، در اصل بلده که پیانو بزنه. ژوئ پیانو یعنی اون بلده که پیانو بزنه. شکنه هر سال pour les vacances برای تعطیلات elle part en Iran. هر سال برای تعطیلات میره ایران. خب اینجا فعل چیه؟ پخ، فعل پختیق. خب ببینید ما اینجا دوباره چند تا فعل جدید داشتیم که خوبه که شما بدونید که تو همین تکست ساده میتونید چند تا فعل استفاده کنید. خب بریم سراغ شخصیت سوممون که به اسم نیکولاس. بریم ببینیم که نیکولا چطوری معرفیش کردیم و چه اطلاعاتی در مورد نیکولا میتونیم داشته باشیم. نیکولا a 39 ans. Il est musicien. Il joue du piano. Il parle chinois et français. Il est chinois. Il aime le sport. Chaque jour, il fait du sport. Il est marié avec une Française. Sa femme est dentiste. Elle voit la vie en rose. خب ما اینجا هم در مورد نیکولا شنیدیم و هم خانمش. خب بریم ببینیم که در مورد نیکولا چه اطلاعاتی رو به زبان فارسی براتون ترجمه کنم. نیکولا 39 سالشه. Il est musicien. اون موزیسینه. Il joue du piano. او پیانو میزنه. Il parle chinois et français. فعل parler. او صحبت میکنه به زبان چینی و فرانسوی. Il est chinois. او چینیه، یعنی ملیتش، اگه بخوام نام ملیتش بگیم میگیم il est chinois، چون مسکولانه پس میشه il est chinois. اون چینیه. il aime le sport. اون ورزش رو دوست داره. chaque jour هر روز il fait du sport. هر روز اون ورزش میکنه. il est marié avec une française. اون ازدواج کرده با یک فرانسوی. اون فرانسز یعنی چی؟ با یک خانم فرانسوی. sa femme یعنی زن او est dentiste. فعل être. خانم اون دندون پزشکه. elle voit la vie en rose. به چه معنیه؟ یعنی اون زندگی رو خیلی قشنگ میبینه. اگر بخوایم ترجمه دقیقش رو بخوایم بکنیم که اون زندگی رو مثل گل رز میبینه، خیلی قشنگ میبینه. پس یعنی خیلی آدم خوشبینیه و زندگی رو خوب میبینه. خب ببینید اینجا چقدر ما فعل استفاده کردیم. فعل avoir رو داشتیم، فعل parler رو داشتیم، فعل aimer رو داشتیم، فعل faire رو داشتیم به معنی انجام دادن، فعل voir رو داشتیم به معنی دیدن، فعل jouer به معنی بازی کردن. حالا اینجا به معنی بازی کردن پیانو، یعنی هم منظور زدن پیانو معنی میده اینجا. و خب دیدیم که اینجا تو این تکست چقدر فعل جدید ما آشنا شدیم. خب بریم که شخصیت آخرمون رو معرفی کنیم. شخصیت آخر ما اسمش کریمه. بریم ببینیم که از کریم چه اطلاعاتی رو میتونیم بدونیم. کریم est marocain. Il est ingénieur. Il habite à Paris. Il parle français et anglais. Il adore le cinéma. Il voyage beaucoup. Chaque matin, il fait les courses. Il sort son petit chien chaque matin. Il mange beaucoup de riz. خب اینم تکست آخر بود. خب میریم برای ترجمهش. کریم مراکشیه. Il est ingénieur. اون مهندسه. Il habite à Paris. اون در پاریس زندگی میکنه. Il parle français et anglais. زبان فرانسوی و انگلیسی صحبت میکنه. Il adore le cinéma. اون عاشق سینماست. فعل اداره رو بهتون گفتم به معنی عاشق بودن. Il adore le cinéma. اون عاشق سینماست. Il voyage beaucoup. فعل voyager به معنی سفر کردن. Il voyage beaucoup یعنی اون خیلی سفر میکنه. chaque matin یعنی هر روز صبح. Il fait les courses یعنی اون faire les courses یعنی که خرید کردن. حالا این بعدا ما در مورد افعالی که به
افعالی که توی زندگی روزمره نیاز داریم، حالا کارهای روزانه‌مون انجام میدیم که اکثرش هم با فعل فعل هسته رو میگیم. حالا فعلا اینو بدونی که فعل کورس یعنی خرید کردن. خب بعد میگه il sort son chien chaque matin. اون سگش رو میبره بیرون هر روز صبح. il mange beaucoup d'eau. اون خیلی برنج میخوره. حالا البته اینی که گفتیم برای اینکه بیشتر از فعلا استفاده کنیم، مثلا فعل مانژه و اینا رو استفاده کنیم که بدیم. خب حالا ما کل فعلایی که توی متن استفاده کردیم و من تو متن براتون رنگش رو قرمز کردم و اینجا براتون فعلش رو نوشتم. خیلیاشو میدونید و شاید چند تایشو ندونید. بهتره که اگر که خودتون میتونید توی گوگل سرچ کنید و فعل هایی که توی این صفحه نوشته رو هر کدومتون به انتخاب خودتون چند تاشو برای من انتخاب کنید و صرف کنید و توی کامنت ها برای من بنویسید. حالا البته سعی کنید فعل های خود سخت‌تر، مثلا فعل های گروه اول رو میدونم که دیگه قطعا همتون بلد هستید، ولی فعل های گروه سوم مثل فعل prendre، مثل فعل voir به معنی دیدن، مثل فعل boire به معنی نوشیدن، خب میگم اینا رو شما براتون ترجمه کردم توی متن. اینجا توی تصویر میتونید این فعل ها رو ببینید. پس چند تا از این فعل ها رو 2 یا 3 تاشو به انتخاب خودتون برای من صرف کنید با معنیش که معنیش چی میشه و صرفش کنید و توی کامنت ها برای من بنویسید. خب اینم درس امروزتون بود. امیدوارم که لذت برده باشید. اگر که شما میتونید در مورد خودتون یا در مورد یکی از دوستاتون یک تکست در این قالب بنویسید، یعنی که بنویسید کجا زندگی میکنه، حالا میگم یا خودتون یا یک شخص خیالی، حالا خیلی اهمیت نداره، کجا زندگی میکنه، چه زبانی صحبت میکنه. سعی کنید از این فعل هایی که یاد گرفتید استفاده کنید، چون اگر زبان ما یاد بگیریم فقط در حالت گرامر و اینا ولی استفاده نکنیم، توی متن ازش استفاده نکنیم، در اصل خیلی زبان فراره و فراموش میکنیم. پس بهتره هر درسی که ما کار میکنیم شما نمونه همون مشابه همون تکست یا همون تمرینا رو حل کنید برای خودتون و توی کامنت ها بنویسید تا منم ببینم. تا یه درس دیگه، خدا نگهدار.